خیلی خوش آمدید بفرمایید. امال برای توی استیجا سازی بیا بگه خب برای توی دیگه لالا یه نیمونه بس ایمون دیگه زینا بیا اینکه چیه ایمون نمینا حاجم دارم های تو بگو جان دیگه به چوری باشه آی زمونیه از این فارسی گام بجا متوجه الان نه الان بگه خب خانم کلا اسم این هنر چیه؟ به این چی بهش میگن؟ هنر سوزندوزی تپه دوزی سوزندوزی یا پته دوزی؟ تپه دوزی تپه دوزی خب چه صورت نمی‌کنی؟ بیا بگیری هر دوستا مثلا هم دوستا چون پته دوزی کرمان داریم دیگه من حد بده تصویر بیشتر پته دوزی کرمان شدید خیلی هم معروفه و هم سوزندوزیه دیگه ولی ما میگیم تپه دوزی چون هم پته هست دیگه تپه دوزی آره؟ نمیدونم یه چیزی دیگه خب چجوریه به من میگی اون پارچه از قبل انتخاب رو پارچه‌ای باید باشه این پارچه مخصوص آره اول میریم پارچه سرا بعد انواع پارچه داریم مثلا باید یک رنگ باشه مثلا پارچه ابریشم ساتن دیگه اونجا میگیریم بعد میریم خیاطی برشش که زد بعد میریم مغازه تپه دوزی نقشش میزنه از قبل نقش طرح داره آره الان شما از روی طرحی داری میزنید آره چند تا طرح خودش نشون میده بله. از دفترش بعد ما انتخاب میکنیم بعد میریم خرازی وسایلش رو میگیریم سوزن و کانوا و آینه و این چیزا بعد میریم همون تپه دوزی تپهش رو که زد میاریم خونه شروع میکنیم سوزن اون که الان برق میزنه آینه است خانم درسته؟ آره آره و دورش رو با نخ آره بعد این نخها جنسش چیه؟ اسمشون کانواس کانوا آره پلاستیکی که نیست؟ نه مثل نرمه ابریشم و این چیزی مثلا با فکرم پشم و گوسفند و این چیزها باید باشه بله آره ابریشم هم میشه؟ آره میشه آره تقریبا ابریشم هم میشه آره ولی اینا بهتره اینا بهتره آره قشنگ‌تر میشه صاف‌تر در میاد اما همین نقش نگارایی که هست دونه دونه دوختی دیگه آره این رنگای مثلا آره اینا رو دوختیم آره الان اون نقشش رنگ کانوا رو هم خودمون انتخاب میکنیم که چه رنگی بزنیم روی پارچه به پارچه میاد
آها همون پارچه بعد آره. انتخاب پارچه و رنگی که می‌خواید روش کار کنید خودمون انتخاب میکنیم. آره خیلی مهمه. این سلیقه و هنر شماست دیگه. آره و یکم بدوز الان بر من ببینم چجوریه. خب جز اون سوال پرسیدم. الان اون طرح نقشه رو پارچه زده شده؟ آره مهر شده روی پارچه. مهر میشه. آفرین. آره مهر میشه. زره این طرح‌ها مهر میزنن رو پارچه. آره با کانوا دیگه این طرح‌ها پر میشه. رو اون طرح‌ها رو باید پر پر کنیم. آره کنیم. مثل این قدیما مدرسه میرفتیم جای خالی رو پر کنیم. آره آره و اگه الان یه تیکه آینه داشته باشه آینه رو چجوری؟ آینه رو بذارید اونجا دورش رو بگیرید. آره طلب بدیم مایل جان. این آینه است. خب اول دورش رو یه مربع میگیریم افسانه گنده مرزی اینجوری. خب الان آینه رو گذاشتی درست؟ آره آینه رو گذاشتم دارم دورش نخار میزنم. می‌بری؟ آره خب این نخار رو که اینجوری دوختیم بعد شروع میکنیم به پارچه وصلش. آها الان میاد به پارچه بر. آره این کانوای رو آینه رو با پارچه وصل میکنیم اینجوری میشه. خب الان آینه میشه دیگه؟ آره کم کم مشخص میشه. آها. بعد شما خانم این طرح‌ها اسمای مختلفی داره؟ مثلا چی میگن؟ مثلا گلباف میگن، نمیدونم ترنج میگن، اسم اسمش چی بهش میگن؟ اسم آره این نقشه اسمشون هست اسم دارن درسته؟ آره مثلا اسم مثلا اسم این دانوکه. نه، مثلا الان میگم. بگو حلیمه. مثلا اون طرح چیه؟ طرح این الان دانوکه دانو. آره بعد یه ته داریم مثلا پلیوار به این میگن پلیوار تلیوار پلیوار پلیوار اسمش هم قشنگه اسم هندی هست. معنیش چی میشه؟ پلیوار نمیدونی؟ یعنی از قبل طرح‌ها اسمش بوده؟ بدیم آره این طرح‌ها اسمش از قبل بوده شما بر اسم اون اسما در واقع آره. انتخاب می‌کنید. آره. منظورم که اسم ایرانیه یا نه مثلا اسم جاییه؟ یکی دیگه هست یادوز. یادو چی؟ سیاه دوچ. سیادو. آره اسم مهره. سیادوچ اینا زهرا تولید آی وای سیادوچ آی محسومه طلب دیگه این تنشون یاده زده میگن سیادوز. سیادو. یعنی کلا با مشکی با مشکی. سیادوست. سیادوز. و این کلمه قشنگ مشخصه سیاه اونا گفتن ولی اون اسما خب یه طرح دیگه هم هست که ما بهش میگیم شیشتاری. جوشکاری؟ شیشتاری. شیش داری؟ آره شیشتار یعنی تار داره. آها 6 تا آره. کار داره. اینا باید ذهنی اینو دیگه باز ذهنی نقشش رو در بیاریم. آفرین. ذهنی باف. آره مشکیه این پارچه هم که نیست. تار داره. ذهنی بافتا خب قشنگ‌تر میشن درسته؟ آره قشنگ. مثل فرشایی که ذهنی بافته. آره اینا باید تهرش رو ذهنی باید بزنیم یعنی هر دوزنده به فکر و سلیقه آره. آره هر فکر که خودش داره باید گلاشو این در طرح میاره درست کنه. طرحشو در میاره. بله. اول پارچه خالیه خانم چجوری ذهنی بافتا چجوری همه میزون در میاد؟ یعنی از بس این کار کردی؟ خب دیگه نه این باید تار بشماریم. داره دیگه تار داره. باید از تاراش بشماریم لای این تارا باید در بریم بشماریم که یه گل مثلا چند تا تار استفاده شده. گل بعدی طبق همون خب گل بعدی. درآمدش دیگه. زندگی میشنیدم گرونه. آره گرونه. مثلا چجوری هر نقشی مثلا این لباس آره این لباس رو کامل میدوزیم 12 میلیون. یعنی روی لباس زنونه کار آره یه لباس کامل زنه. چقدر سوزندوزی داره؟ چند ماه بستگی داره کسی بتونه بدوزه یه ماه هم آماده میشه. معمولا رو مثلا یه پیراهن مثلا روی یکی آه. این که کوچیکه این اندازه این بچه ها این زودتر آماده میشه.
نه یه بزرگ پیرهن مثلا زنونه کامل مثلا همه جاش که سوزندوزی نداره درسته؟ اون آره جلو داره آره. این الان بعد- پشتشه. این پشت آره این پشت سرشه. فقط آستین این بغلا داره. داره با این پایینش. وقت مثلا پشت سر آره این پشت سرش. بعد دیگه این آستیناش تا اینجا آره 4 تا 5 تا از اینا داشته باشه توی لباس تا 5 مورد داره دیگه درسته؟ آره هم یکی جلو پشت داره. یکی جلو یکی آره دو باشه تا یکی آستینا در روی 12. دلپاکا آره پلیوار 30 میلیون. خب کارم زیاد میبره دیگه. آره خیلی سخته پلیوار. یعنی تمام گلا هم نزدیک به هم موزونه دیگه. آره خیلی ظریف کار میشه رو گلا. صاف در میاد. 30 تومن. آره کلا لباسای زنونه این و مثلا جنوب کرمان و سمت بلوچستان یا بلوچستان کلا لباساشون گرونه. آره خیلی گرونه. خانم شما من بگید که یک مثلا به دختراتون اینا از کوچیکی یاد میدین بهشون؟ آره یعنی این اینطوریه که مثلا زنای این و دخترای این باید این کارو بلد باشن. آره نسل به نسل منتقل میشه. آفرین. یعنی اونا از کوچیک نگاه میکنن یاد میگیرن. خودشون علاقه دارن که یاد بگیرن. مثلا اینطوری هست که چون دیگه کسی شغلمون همینه. آره، اونا هم باید یاد یکی بگیرن. ندونه میگن اصلا زشته باید بدونه. آره. آره باید همه باید بدونن لاقل واسه خودشون لباس چون بدوزن. وقتی بلوچستان هم بودیم که اصلا خیلی زشته برای ما دختره بلوچمون مثلا این بلد نباشن. آره همه بلدن. و حال نمیگه سرمایه هست دیگه. ولی اینجا اکثرا واسه خودشون لباس میدوزن. نمیفروشن. اکثرا واسه خودشون میدوزن. آقایون میشم. آره. فقط آقایون میرن مواد اولیه رو میخرن دیگه درسته؟ آره همین مواد اولیه. ولی بعضی کارشون فقط خانم شما آموزش هم میدین؟ آموزش واسه بچه ها که بلد باشن. آره خب چرا مثلا کلا مثلا جایی هست تو شهر مثلا تو قلعه‌گنج مثلا آموزش این چیزا باشه؟ کلاس هست. یعنی کلاس من خودم نه یعنی در کل کلاس هست که برگزار ولی میکنم. شما بچه‌ها خودتون یاد میدین. آره مثلا ما از رو دست بزرگترامون یاد گرفتیم دیگه اینا دیگه از رو دست ما یاد آره خدا. خسته نباشین. چیکار میکنی؟ لحاف میدوزه. این لحافا سنتیه دیگه آره؟ آره و خودتون اسم خاصی داره بهش میگی همون لافدوزی میگین دیگه. ما میگیم جوهاما. جوهاما. آره چه اسم قشنگی جوهاما. یعنی چی؟ یعنی همون لافدوزی؟ آره بعد جوهاما فکر میکنی کلمه چیه؟ کلمه ایرانیه یا هندیه؟ نمیدونم. جوهاما. ما میگیم جوهاما ولی مثلا میگن لحاف. لحاف. الان داره چیکار میکنه؟ الان داره میدوزه. نه اون چیزایی که زد اول چی سوراخ میکنه اونا؟ آره این پشم هست داخلش. آها. این پشما رو میاره این طرف دیگه میدوزه. چرا اون سنگا رو برای چی گذاشتی؟ اینا میکنه جمع میشه اونجوری. اونجوری پشم جمع میشه نه؟ آره. همه یه جا جمع میشه. آره اینجوری یعنی- جمع نمیشه. یعنی پشما رو فعلا با دست کم جدا میکنی این سنگا رو میزنی که جمع نشه آره تا کم کم
تیکه تیکه میدوزی و دیگه خودش میره زیر دوخت دیگه پشمام. آره. آفرین. و هیچ وقت لافت دوشک آماده نخریدی، همش دوختیم. اینا رو همش خودش دوز. آره، لافت دوشک‌های آماده رو نمیشه. یه جوری هستن، پلاستیک هستن یا جنس خوبی ندارن. اینا داخلشون پشم گوسفنده دیگه. آره. آها، اینجا در واقع پشم گوسفند رو یکم تمیز میکنید و حلاجی میکنن و این الان لاف چند متری میشه؟ 10 متری. این 10 متر. 12 متر. چه رنگ قشنگی هم داره. این پارچه ها رو کجا تهیه میکنید؟ از مغازه پارچه ها رو میخرین و بعد این که دوخت میزنید این طرح خاصی داره؟ یعنی طرح نقشه خاصی داره؟ آره اینجوری میشه. یا زیگزاگ میزنید یا همش همینجوری میشه. فاصله هاش دیگه ذهنیه دیگه، هر جو خود بافنده میبافه. ذهنیه همه. ماشاءالله این همه این لافش چقدر رنگای قشنگی هم داره، همه رنگای شاد. اون سوزن بزرگی اول جاش مشخص میکنه. این پشما رو میاره این طرف. پشما رو میاره این ور. آفرین. بعد میدوزه. الان یه تیکی که زنم دوختی به من نشون بده قطرش این میشه. آره این. این الان ردیف بغلیشه. آره. همش همینجوری میکنه میره تا آخر. آفرین چقدر هنرمندانه. آها این لاف آماده است. آماده شده. به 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 به. چه رنگ قشنگی داره. این الان همش با دست. همش با دسته. همش با دست. زنم الان این لاف همین که لافی قیمتش بخواید بفروشی چقدره؟ چه؟ نه فروخته همش مال خودش. نه مثلا الان به حسب اون مواد اولیه که خریده زحمتی کشیده اگه بخواد بفروشه چقدر قیمتش؟ چه برکه؟ دوازش و پارچه‌ش و پشمش 5 تومانی در میاد. این یه دونه لاف. آره 5 تومن در میاد. ارزش داره واقعا. آره. این بعد یه عمرم لافه دیگه درسته؟ آره خراب هم نمیشه. یعنی اگه آتیش نگیره این چیزها خرابش نمیکنه. یعنی هر چقدر استفاده میشه جا میفته. من یادمه حتوهای قدیمی لافهای قدیمی هر چقدر پا میخورد یا استفاده میشد جا میافتاد.